جشن نوروز، جشن قدیمی، جشن زیبا شناسنامه ملت ما فرا میرسد و پیش و پیش جشن نوروز ما میخوایم که طبع شما رو بریده کنیم. اگر نوروز میآید، پیش از نوروز پیام نوروز آمد به رادیوی آزیا پلوس با برنامه دوربین. پیام سبز نوروز، پیام زیبای نوروز. پیام زیبای نوروز مثل یک گل است، زیبا، معطر، خوشبو. یعنی خجسته میرزا ولی مهمان ما است و این قرصک ها صدا میدهند محض به خاطر خجسته. خجسته قرصک ها رو میشنود و شاد است. درود خجسته. سلام علیکم. سلام عرض میکنم به کل شنوندگان شما. تبتون بولیده است؟ بهترین است تبم. هوا چگونه بود؟ بارانی؟ بارانی است. بله بله، بارانی بهار. باران رو دوست می‌دارید؟ خب بله. بله. چون که در بعضی از ترانه‌هایتون واژه باران هست. بله هست. دوستانی عزیز، شما می توانید سوال‌های خود را پیشکش کنید به خجسته به وایبر ما 884 رقمی وایبر ما است و همچنین تلفن ما فعال است 44 6 107 107. همچنین ما توسط یوتیوب مستقیما نشر میشویم و توسط یوتیوب می توانند ما رو ببینند و با اونهایی که ما رو تماشا میکنند، یعنی با تماشابینان یوتیوب ما باز سلام میگویم. سلام خود و سلام خجسته رو با تماشابینان یوتیوب میرسونم. ما رو پیگیر شوید در یوتیوب آزیا پلوس تیوی، چنین از شبکه ما در یوتیوب. من سپاس میگویم با بچه‌هایی که یوتیوب رو یعنی فعال کردند این زمان. همکاران ما نورس و فیروز این زمان علاقه یوتیوب رو برقرار کردند و ما رو شما میتوانید ببینید. سپاس به نورس و به فیروز. اینک میگذاریم به نخستی سوال‌های کلکه خجسته آمدند. اوه، اینجا مونیسا یکی از شنونده های ما می نویسد سلام و درودی به پایان. شنیده بودم که خجسته از حصار است. راست باشد مونیسا از شهر حصار این سوال رو پیشکش کرده است و سرودی ماه پیکر کلیپ دارد. همون سرود رو نامش رو فراموش کردم. عجب سرودی جالبی بود، دلپسند، کمی بی‌سروین. خب سراول میخواستم بگویم که مادر من از حصار هستند. سراول میخواستم بگویم که مادر من از حصار هستند. و خانه بابایم نیست، همونجا است. و اون سرودی که شما قید کردید نام دارد یاری تو هستم که شعرش مالی بله مولی خوکسر رو نمیگویم، مولی من و رژیسوری کلیپ نیست ارزوی سویف هستند. خب با خیام خیال بکف سرویده بودیم. بله یک پارچش رو زمزمه بکنید. من هم دو خطی خود رو و هم دو خطی خیام رو میسرویم. افسوس من سرود خوندن نمیتوانم، نباشد با جای خیام سرود میخوندم. درخواستی مونیسا. در زلفی کجت لالای صحرا زده ای، ای دختر ختلانی به ناز آمده ای، آهسته به سوی من تو میسازی نظر، ای شه پسر از خاک بدخشانی مگر یاری تو هستم. عجیب عجیب. و بیاید درباره این ترانه قصه کنید. این ترانه از ترانه های رترو، از ترانه های رتروی پیشینه است. ترانه های قدیمی ماندگار. بله که نام داشت یاری پختچین. بله نه بله درباره دختر پختچین سرویده شده بود. برای ما تصمیم گرفتیم که شعرش رو متنش رو با همراهی ارزوی سویف عوض میکنیم و عوض هم کردیم، همکاری کردیم و یک نواره که جالب هم یک بدیهی عاشقانه شد و نوارش هم جالب است. این سرودی لیلا شریپова بله در سالهای 60 70 سرایده است. به نظرم با پخت چین دخترها بخشیده شده بود این ترانه. خوب شما گفتید که مادرتون از فرخار است، از حصار است، پدرتون از فرخار. شما در شهر نو بابایا رسیدید؟ در شهر نو زندگی کردم. بله تا مکتب تا سن 17 18 سالگیم در اونجا زندگی کردم. بعداً به مرکز کوچیدیم اومدیم. بسیار خوب. و این لحظه ها میخواستم از خجسته بپرسم که بهار امسال رو چگونه شما پذیرفتید؟ چون که بهار سال گذشته بهاری بی معنی بود. نگویید. بهار امسال خب خوبتر است، چرابینی ها و ما خیلی صحنه رو یاد کرده بودیم، خیلی کنسرت ها رو یاد کرده بودیم و مایده این کنسرت ها از پیش هستند و سردای تر تازه کرده ایستاده ایم و فکر میکنم برای من این بهار خوب است.
بهاری خوب است و باز یک چیز دیگر، یک چیز اکسکلوزیوی که تمام شنونده ها و مخلصان شما اصلا نمیدونن. من میگویم درباره خط فارسی حرف بزنید. شما بلد هستید از خط فارسی؟ بله بلد هستم. خوانده میتوانید فارسی رو؟ میتوانم. بله. نوشته میتوانید؟ نوشته میتوانم. از کجا یاد گرفتید؟ سوال به میون میآید. خب در وقتی خردی از 5-6 سالگی هم پدرم مرا با گرفتن سبق گیری میرفتم، در اونجا خط عربی رو میخوندم. خب مصر کردیم از قاعده بغدادی دیگر و دیگر. خب همون چیز برای من بسیار فایده آورد که مدت چقدر وقت میدونیم که نوشتجات عربی زیر و زبر دارد ولی بله فارسی ندارد. بعد چنان که از خردی خانواده ما هم خانم گوگوش رو دوست می داشتند، بعد سردهش رو می سرایدم و با کوشش میکردم که همون رو با فارسی نویسم، ولی عینی حال میتوانم آزاد میخونید فارسی رو. بله. آفرین و کلمه های دشوار فهمی فارسی رو نیز میفهمید شما؟ میفهمم. خب کتابای فرهنگ میدونم. من یک بار هم صحبت شده بودم با خوجسته و درک کردم که IQ یعنی اینتלקتی خوجسته چقدر بلند است. دختری با سواد، دختری بسیار چی گویم فرزانه پخته. و حالا یک چیز دیگر شنونده های عزیز، حالا یک ترانه صدا میدهد که اگر گوش بکنید راحت میکنید و هوش از سرتون میپرد. یک ترانه هست که تا حال هیچ کس این ترانه رو نشنیده است. اولین بار رادیوی آزیا پلوس این ترانه خوجسته رو این زمان پیشکش شنونده ها میسازد. در هیچ کجا، در یگان شبکه تلویزیونی، نه در اینترنت، نه در دیگر شبکه های رادیویی این ترانه تا هنوز صدا نداده است. امروز همین دقیقه و همین ساعت اولین بار ترانه نوی خوجسته در برنامه دوربین آزیا پلوس صدا میدهد. این مثل انمون کلچه هست که نو از تنور میکنند، خوشبوی هست. نام این سرود عزیزی دل، درباره این سرود بگویید. خب میخواستم بگویم که از خردی بانو سراینده بانو زیبا نورور رو دوست می‌داشتم و سرودهایش رو گوش می‌کردم. این سرود یکی از سرودهای بانو زیبا نورور است که نام دارد عزیزی دل. خیلی دوست می‌داشتم همین آهنگ رو و تصمیم گرفتم که بسرایم. عزیزی دل رو میشنویم. عزیزی دل ما از خوجسته و هر یک شما عزیزی دل دارید. این ترانه رو میبخشیم به عزیزان دلهای شما، به عزیزهای دلها. درود میگویم شنونده های عزیز و گرامی قدر، مهمان داریم خوجسته میرزا ولی سراینده مطرح جهان گشته و محبوب مهمانی ما است. ما رو هم میشنوند هم میبینند. سپاس میگویم با نورس و فیروز که توسط یوتیوب این زمان ما رو نمایش میدهند به تمام جهان. شبکه یوتیوب آزیا پلوس چنین است، آزیا پلوس تیوی. پیوست شوید و ما رو تماشا کنید. درود به بیننده های یوتیوب. خوب دوستان عزیز، حالا یک نفر زنگ زدند و مهمانی ما رو پذیرایی کردند، درود گفتند به خوجسته بانو و پرسیدند که ترانه های خوجسته رو بیشتر در شبکه های تلویزیونی نشان میدن، اما متاسفانه 15 روز هست که تلویزیون ها توسط آنتن های عادی همون که 5 سومن 10 سومن ارزش دارند نمیگیرند. حدود 2 هفته است که آدمان شبکه های تلویزیونی تاجیکستان رو تماشا کردن نمیتوانند. آنتن های عادی شبکه ها رو نشان نمیدهند. این مشکلات 2 هفته با سر زده است و یک نفر از شنونده های ما عین زمان زنگ زدن، این پرابلم رو پیشنهاد کردن که در این باره حرف بزنید. خب گفتیم اکنون شاید مسئولین میشنوند و حالا باشد میگذاریم به سوال ها. زیور بانو یک نفر از شنونده های ما نوشته است که ترانه‌ای که سرایید مهمانی شما خیلی جالب بود، زیبا سرایید، آواز خوب، آوازی به نهایت زیبا و این نام این سرود ای بی‌وفایار من است، می‌نویسد شنونده ما. و باز یک شنونده دیگر میگوید که خوجسته نام خیلی زیبا است، معنای این نام چی باشد؟ معنای نام من یعنی نیکی، خوبی، مبارک بودن است. بله. و واقعا مبارک است. خوجسته، من خیلی میخواهم که راجع به روز و روزگار حرف بزنیم، راجع به زندگیتون حرف بزنید تا شنونده ها بیشتر بدونند. خب چی گویم؟ همه گمان میکنند که انسان های فرهنگی اصلا یگون پرابلم در زندگی ندارند، زندگیشون چی بگویم مطرح هست، زندگیشون خوب است، مشکلاتی که دیگر آدمان رو فرا میگیرد از کنار آنها میگذرد. اما من میخواهم که بیاید درباره نمون خوجسته شدن
حرف بزنیم که چگونه خجسته را ساخت. خب چطور گویم من فکر میکنم که هر یک هنرمند من درباره خود گپ میزنم که من هم مثل تمام آدم ها همین خیلی زندگی میکنم همین خیلی پرابلم ها ما هم داریم اون رو هم با تیزی با زودی یا با چی خیلی گویم پسی سر میکنیم. چون گفتیم خجسته شما از شهر نو آمدید با دوشنبه دشوار نبود در مرحله اول چون که همه قهرمان های من میآیند میگویند که دشواری ها را پشت سر کردند و چهره خود را ساختند زندگی خود را ساختند. دشوار من در برنامه نگفته های شما گفته بودم که من وقتی در شهر نو میخوندم تحصیل میکردم در پایتخت در مکتب موسیقی به نام جلال‌الله شهیدی و می اومدیم با قطاره بله با قطاره می اومدیم میرفتیم روزی دوشنبه سحر می اومدم خب برای یک کودک من مکتب میانه چه خیلی از کودک بودم دشوار بود از خواب خیستن اومدن رفتن با حیث سراینده میخوندید یا اینکه نه اسکریپت من در اسکریپت نواز بودم اسکریپت نواختید بله اسکریپت را با خود با قطاره میبردید به شهر نو هر سحر وزنی نبود هر سحر نه ما روز دوشنبه میرفتیم مکتب اینترنت بود من یک هفته در مکتب می ایستادم میموندم و روز جمعه شنبه خب برمیگشتم باز به خانه پیش موندم. من میدونم که اصلا در اون قطاره دهقانان بله با اون قوطی های پر از سبزوات میدرویند و در داخل این همه پرابلم های زندگی پامیدور و کارتوشکا و این همه انواع اسکریپت دیدید چه خیلی خیر کرده حقیقتا روزای میشد توجه میکردن بله توجه میکردن و مردم در اونجا از پس روزگار است اون اسکریپت و این چیزا در نظر اونا نمیتافت برای اینکه من میدیدم حالتایی که یک بانو یک زن شاید یک 6-7 قوطی داشته باشد و تا قوطی هایش رو میبرورد و جا بجا میکند و این چیزا اون اسکریپت که من در نظر اون کس نمیتافت. خب اصلا نوازنده ها نسبت اسباب هایشون خیلی حساسند اگر با اسباب کسی سخت‌تر برسد الکی دل نوازنده رو درد میگیرد یعنی به خشم میآید به شور میآید در اون انبوهی آدمان در اون ازدحام درون قطاره با اسکریپت که شما کسی نمیرسید میرسید که همراه من پدرم بود اون پدری من اسکریپت رو محافظت میکرد بله اسکریپت رو با من رو همچون گواره که چشم محافظت میکرد بله یعنی اسکریپت نواخته میتوانید خب کمی بیش از بله برای که 4 سال خواندم در بخش اسکریپت که خب با همین خیلی روزگار تصمیم خیلی گویم روزگار همین خیلی شد که من مکتب موسیقی رو پرتافتم و تا آخر اسکریپت نواز نشدم ولی در همون مکتب موسیقی نیست همه وقت در درسای خور فقط سرود می‌زرویدم یعنی بیشتر سرود من رو پدرم دیدم من رو به مکتب موسیقی برده بود. اکنون یک سوالی که شاید بسیاری ها از هنرمندان میپرسند که سرودی دوست داشته اتون کدام است سبک دوست داشته اتون کدام است یا اینکه آهنگی دوست داشته اتون کدام است ولی من این سوال رو کمی دیگر میکنم خجسته من میپرسم که اسبابی دوست داشته اتون کدام است آوازی کدام اسباب رو کدام ساز رو شما دوست می‌دارید این سوال رو بوری با شما دادن نه یک اسباب رو من بگویم با شما نه اسباب های دوست داشته اتون من میخوام بگم که از صدای گیتار خیلی خوشم میآید صدای رباب صدای اسکریپکن و صدای پیانو فورتپیانو صدای پیانو باور نکردنی است اگر با من بگویند که یک سراینده اکادمیکی که آریاهای جهانی رو میسراید یک باره گرفت و یک ترانه رقصی بزمی افغانی رو سراید هیچ باورم نمیآید ولی خجسته قلب شکن است اوه خجسته فقط سورپرایز دارید شما من کوشش میکنم در هر یک ژانر رو این چیزا خودم رو بسنجم این ترانه افغانی رو سرایید یک پرچش رو میتوانید زمزمه بکنید خب یادتون باشد یک شب خودمون نشسته در یک شب نشینی بودیم بله با همراهی اکا ارزو جان بودیم و خب یک سرود که پاپوری شده بود بله، از پیدا گروه باران بود که آنجا فرهادی دریا خیلی جوان است زیاده از یک چند سرود اونجا بودن و بعد اکای ارزو گفت که همین رو هم سرایی می شود خودش یک سرودی رقصی دیگر است خب من سرایی دام همین رو جالب یک پرچش رو زمزمه بکنید خب جام زیاد از پرچه هاش که پرچه از همه پسندیده کدام بود در این میانه
یار از همه دل خرید از ما نخرید یار از همه دل خرید از ما نخرید از هر کی شنید ناله از ما نشنید در پای محبتش دور از سر شوقی مردیم نخواد خاک گشتیم ندید مردیم نخواد خاک گشتیم ندید عجیب عجیب خب خجسته میخواهم که درباره اون دشواری ها حرف بزنیم. یعنی شما گفتید که مرحله اول در دوشنبه دشوار بود، یعنی چگونه دشوار و این دشواری ها در کدام مرحله حیات شما به وقوع پیوستند؟ یعنی چند ساله بودید اون زمان؟ من با قبل از ابونی روسی گویم چند استادیای دشواری ها داشتم. بله چند استادیای دشواری. استادیای اولش در برنامه اینو گفته بودید که استادیای اولش این همون از شهرینا و به دوشنبه اومدن اون را این چیزا بعدن استادیای دوم جداشوی پدر و مادر والدین. تقریبا چند ساله بودید هنگام جداشوی پدر و مادر؟ 8 بودم. چند ساله میشم؟ 14 صنف 8. بله 14 ساله. خب بعدن استادیای سوم من فکر میکنم وقتی که اومدم اینجا دانشجو شدم و خانه در پایتخت نداشتیم و اجاره میگرفتیم و بله با کی یعنی میگرفتیم میگویید در شکل جمع؟ همراه ممتاز. اوه ممتاز جان. ممتاز در کجا است؟ این حال برگشتن به منچستر سیتی و ویلیکا بریتانیا. به ما رو که در جهان میشنوند شاید میگفتیم که ممتاز نیز پیوست میشدن توسط اینترنت آنلاین ما رو میشنوند اونجا سحر. به هر صورت اگر ممتاز ما رو میشنوند یا اینکه در نواری بعدی این رو تماشا میکنند با ممتاز جان درود میگویم جانم عزیزم. سلامم رو میرسونم بر ممتاز. ممتاز هم یک دختری فرهیخته با آداب مؤدب خیلی دختری نازنین است. چیکار میکند ممتاز در ویلیکا بریتانیا؟ در همون در یک بانکی بین فارس زبان ها همچون یک ترجمان کار فعالیت میکنند. همچون مترجم. بله. شمشاد یوسوپوف یک شنونده ما توسط وایبر سوال فرستاده است. انیقترش سوال نیست. تبریکات. شمشاد یوسوپوف میگوید سلام علیکم، شما رو و مهمانی شما رو خجسته بانو رو با مناسبت نوروز تبریک میگویم. تشکر شمشاد. تشکر با شما نیست. زنگ بزنید. تلفن ما 44 6 107 107 است. تکرار میکنم 44 6 107 زنگ بزنید و سوال های خود را به خجسته پیشکش سازید. برمیگردیم با دوشنبه در مرحله اول فعالیت ایجادی. یعنی اجاره می نشستید همراه ممتاز. بله تا همون لحظه که اونا اومدند یک سال اول ممتاز اون وقت در ایران تحصیل میکرد، برای همین نبود. یک سال اول خودم تنها. خب مادر در شهرینا؟ مادر نه ما از شهرینا با ترسونزاده کوچیدیم. از شهرینا با ترسونزاده کوچیدیم. من در تمام منطقه‌های زندگی کردم. بار میکنه چند مکتب رو من عوض کردم. برای می ندارم یگان همسنفی که خوب در یادم مونده باشه. یک زنگ تلفنی است. سلام علیکم. الله خود رو معرفی کنید و سوال خود رو پیشکش سازید. سلام علیکم اکا ارزو سازی چینجی. تشکر. سلامت باشید. ما مخلص اپای کیم. خجسته. تشکر. همه اپای خجسته یگان باید خودش میخونه در جو کدنیان. البته یگان شعرش ننویسه، یگان شعرش دختر خوشگوی دختر عجوبی باید همین شعرهای هر کس هم میخونه نمیش بیزی باید کمتر. شما اشتباه میکنید. شما خود رو معرفی نکردید. ما سهراب جان سپاسی زیاد برای زنگ تلفنی، ولی شما شاید با رپرتوار خجسته شناسایی ندارید. خجسته ترانه‌های تألیفی، یعنی به اصطلاح روسی میگن افترسکی پسنی خیلی زیاد دارد. خجسته با تابیش هلالی، با دوران رحمتزاد، با سایر آهنگسازان و ترانه نویسان کشور همکاری دارد و یک ترانه که مشترک کرده بودیم حالا یک پارچه‌اش رو زمزمه میکنیم و باز یک زنگ تلفنی دیگر است. الو سلام علیکم.
алло салом алейкум худро маърифӣ кунед ва саволатонро пешкаш созед ба хуҷаста алло мо шуморо мешунавем шумо дар нашри мустақим ҳастед алло бале бале гап занед алло гап занед алло гап занед хуб вақте ки боз як занги телефони дигар ворид мешавад алло салом алейкум салом алейкум акай Орзу салом валейкум барсалом ҷамшед ҳастам аз душанбе ҷамшед ҷон дуруд бар шумо чӣ ҳолу ҳаво доред ташаккур акай Орзу нағдастам шумо хуб ҳастед ташаккур дар ин рӯзҳои борон эҳтиёткор бошед ҷамшед ҷон ҷамшед ронандаи такси аст дирӯз меҳмони мо буд ташаккур мехостам ба апаи хуҷаста ягон суол надоштам мехостам таманиёт бунёд кунам ба он кас ки он кас бисёр овози форам бисёр овози ширин доранд ин як дуюм ин ки чун шумо мегӯед аз ноҳияи шаҳрнав ҳастам манам модарам низ аз ноҳияи шаҳрнав мебошанд мехостам аз шумо як хоҳиш доштам чун модари ман ҳар рӯз радиоро гӯш мекунад ман боварӣ комил дорам ки айниҳо низ гӯш карда истодааст агар имконият мешуд як суруди худро бо овози зинда баҳри модарон мебахшидед чун фасли баҳор аст чун фасли сарсабзу гулхӯрамӣ аст диёри мо наврӯз омада истодааст як суруд барои модарон мебахшидед як 4 мисра беҳтарин ҷамшед ҷон сипос наврӯзатон муборак бошад ҷамшед ташаккури зиёд сипос барори кор ҷамшед ва ҷумъахон дирӯз меҳмонҳои мо буданд дар Азия плюс ва пеш аз ҷамшед боз як шунавандаи дигар занг заданд гуфтанд ки таронаҳои таълифии худашро хуҷаста пешкаш кунад биёед як таронае ки як порчаи таронаеро ки муштарак иншо кардаем ҳамонро замзама бикунед ба фикрам бо оҳанги тобиш ҳилолӣ як таронаи зебоӣ доштем ман ба чашмони ту бовар мекунам ва ин таронаро мебахшем ба модарҳо хуб мешавад бале чунки модарҳо ҳам инсонҳое ҳастанд ки ҳамеша бояд васфашон кунем бале хуб ин оҳанги тобиш ҳилолӣ аст ва шеърашро қалами акай Орзуҷон аст чор хаташро ман хеле шефтаву ошиқи ҳамин шеърҳо шудам як рӯз дар як ҷо нишаста будему акай Орзу қироат кард дарҳол ман мегирам ки мегӯяд ҳеҷ гоҳе бо қасам лаб во макун беқасам ҳарфи ту аз бар мекунам ҳарф лозим нест ҳарф ман ба чашмони ту бовар мекунам аҷоиб браво ман дигар ҳарф надорам баъди чанди суҳбатро идома медиҳем дар назди мо самбусаҳои хеле лазиз ва суманаки баҳорӣ суманак оварданд суманакро ба ман пешниҳод мекунад зоҳир дӯсти хуҷаста ман аз ин суманак бо мурод мечашам ва худо кунад ки ҳамаи моро то ба наврӯзи дигар бирасонад лазиз аст моро мебинанд тамошобинони азиз салом мегӯем бар шумо тавассути YouTube мустақим нашр мешавем Азия плюс TV шабакаи мо дар YouTube аст лазиз буд чашидед хуҷаста суманакро бичашед бо мурод бичашед чӣ мурод мекунед бигӯед муроди худро дар микрофон бигӯед бисёр хуб бичашед акнун маҷбурам хуҷастаро биёрам ба саволҳои вайберӣ зиёд саволҳо омаданд ин ҷо як нафар аз шунавандаҳои мо ки онлайн моро аз Москва мешунавад ҳар рӯз умедҷон навиштааст салом ба хуҷаста наврӯз муборак сурудҳоятон дар бозори мо танинандоз аст хайр ин савол несту ин як комплимент бале хуб мегузарем ба дигар пешниҳодҳо салом алейкум шерози камол ҳастам сароянда аз шаҳри хуҷанд тамоми ҳамватанони азизро ва инчунин ҳамкасбам хуҷастаро бо наврӯзи хуҷастапай табрик мекунам хуҷастаро бо наврӯзи хуҷастапай табрик мекунам ва ба ҳамаи шунавандагон ва кормандони Азия плюс тамоми хушиҳои зиндагиро таманно дорам сарбаланду хонаобод бошед ташаккур шерози камол сипос бар шумо ҳамроҳи хуҷаста мо ба шумо ташаккур мегӯем наврӯзи шумо ҳам муборак шавад
Фируза менависат, шунавандаи дигари мо. Фируза с города Душанбе пишет нам. У вас шикарный голос. Моя мама тоже вас обожает, и ваши песни всегда слушаем все вместе. Итак, вопрос, Худжаста. Вы не замужем и в ближайшее время не собираетесь замуж? Ну, я пока не замужем. Ну, посмотрим, как получится. Но есть на примете Нет, пока. принц на белом коне? Нет, вообще. Или хотя бы на опеле? Нет, вообще сейчас как-то як я чизи еще не дигар. нашла по душе. як чизи дигар, як шунавандаи мо хоҳиш кард ки хуҷаста як таронаро зинда замзама бикунад ва аз миёни таронаҳои русиро низ шумо мехондед гоҳе дар кобораҳо. Бале, мехондам. як порча суруди русӣ аз он сурудҳои номдору мондагори русӣ метавонем замзама бикунем ин замон бале. барои шунавандаҳо? Як романс ҳаст. Аз филми «Жестокий романс». Ман ин зерсадои мусиқиро пурра мегирам, чунки халал нарасонад. Я словно бабочка к огню стремилась так неодолимо в любовь, в волшебную страну, где назовут меня любимой, где бесподобен день любой, где не страшилась я, мне Настя, прекрасная страна, любовь, ведь только в ней бывает счастье. Дарин фильм, там что кардает, да? Бале. Лариса Гузеева муи баданам хест. Ҳамин романсро хеле дӯст метавонам. Як романсаш ин аст, як тои дигар дорад. Чи аст? Напоследок я скажу. Прощай, любить не обязуйся. С ума схожу или восхожу. К высокой степени безумства, как ты любил, ты пригубил погибели. Не в этом дело, как ты любил, ты погубил, но погубил так неумело. Белиссимо! Ташаккур. Браво, як занги телефони аст. Алло, салом алейкум. Салом. алейкум. Ва алейкум бар салом, саволи худро пешкаш кунед. мехостам хонум хуҷастада як савол кунам. Наврӯзиш. Марҳамат. баландтар ҳарф бизанед. ваҳдатро чӣ мефаҳманд, чӣ хел мефаҳманд, ҳамира чӣ хел маънӣ мекунанд? ташаккур ба шумо. ваҳдат яъне сулҳу ваҳдат, тавҳид барои шумо чӣ маъно дорад? сулҳу ваҳдат барои ман ин ободии сарзаминам, ин оромии сарзаминам, амнияти сарзаминам. ин ваҳдат барои ман он аст ки ман ҳамчун як зани ҷавон ва қатори ман тамоми бонувону занон метавонанд озод зиндагии худро пеш бубаранд, касби худро интихоб кунанд. ваҳдат яъне озодӣ, ободӣ, яъне ободӣ, озодӣ, амният. бале. ташаккур. Парвина Раҳмонова, бо диққат гӯш кунед. орзу ман ҳам ҳамчун мухлис хуҷастабонуро табрик мекунам. бо иди наврӯз доимо мисли гулҳо шукуфон бошанд аз Ӯзбекистон. ташаккури зиёд Парвина. Сипос Парвина. Сипос ба ҳамаи шунавандаҳо, чӣ дар қаламрави Ӯзбекистон, чӣ дар қаламрави Федератсияи Русия ва чӣ дар дигар кишварҳои ҷаҳон, ба ҳамаи шумо наврӯзи хуҷаста пайро табрику таҳният мегӯем. ҳамроҳи хуҷаста мегӯем наврӯз муборак. 1 2 3 наврӯз муборак. баъди чанде бо суҳбатро идома медиҳем.
و شما به دوشنبه ما اومدید خوجسته صحبت رو ادامه میدیم از همون جایی که قطع کردیم. خب از کجا قطع کردیم؟ قطع کردیم گفتید که دشوار بود مرحله اول در دوشنبه در خانه اجاره زندگی میکردید. صفت زندگی بعداً تغییر یافت و چگونه تغییر یافت و کی تغییر یافت؟ صفت زندگی مکمل آیسته تغییر یافت. زینه به زینه. ولی همون روزا من فکر نمیکردم که اون دشوار است. خب برای که خیلی من فکر میکنم که من این فکری من است که من خیلی زلی استوار هستم و میتوانم تا باور هستم. بله برای من همون لحظه ها در نظرم خب دشوار نبودن. خب چگونه پول در می آوردید؟ من کار میکردم سحر درس میرفتم و بگاه کار میکردم. در کجا؟ خوب کار میکردم راجع به همین سرود سرایی، یعنی با همین آوازخوانی علاقمند بود کاری شما؟ خانی علاقمند برای همین کار میکردم. کوشش میکردم که مادرم رو غم ندهم که برای که از هر هفته از ترسونزاده به دوشنبه اومدن و از مادر. یعنی شما در نقطه های فرهنگی فراغتی ترانه سرایی میکردید؟ بله. هیچ جای خجالت کشی نیست خوجسته؟ من خجالت نمیکشم ولی میشد که من مدتی 4 سال تا همون لحظه که به ایتالیا رفتم برای تحصیل با سپارش راهبری دولت، خب در شامگاهان سرود می‌سراییدم و زندگیم رو پیش می‌بردم با هم با مادرم نیست کمک می‌کردم. آفرین. من از 17 سالگی زندگی مستقیم رو سر کردم و از 17 سالگی خودم رو هم خوروندید و هم پوشوندید. بله اول 17-18 سالگیم فقط خودم رو می‌توانستم، بعداً کم به خانواده نیست کمکم رسید. احسن خوجسته حالا هستند در میان جوان مردان حتی هستند مردهایی که 30 ساله شدند و صاحب 2 کودکند یک نان خریده نمیتوانند و عموما این جهد و تلاش شما خودش یک چی بگویم یک نمونه عبرت است، یک مکتب است برای سبق آموزی برای انسان ها تا مستقل شوند. میدونید برای چی کاورزو جان؟ برای اینکه من کسب خود رو دوست میدارم. من کسب خود رو که دوست میداشتم برای هم وقت یک میخواستم دوست میداشتم کار میکردم. برای همین من فکر میکنم اگر من یگون کسب دیگر رو انتخاب میکردم من اینقدر تلاش نمیورزیدم. مثلا آدم ها در زمانی که بینوایند مثلا سرمایه ندارند، پول ندارند، میگویند که اگر پول دار شوم حتما ماشین میخرم، اگر پول دار شوم حتما این پیراهنی رو که پر قیمت ترین است در پشت شیشه سوپرمارکت اون رو میخرم، یا اینکه مثلا طلا و آرایشات طلایی زرگری میخرم. آرزوی شما چی بود؟ میگفتید که اگر پول دار شوم چی؟ من همه وقت آرزو میکردم. من همون میدونید من با بزرگی خداوند من شکرگزار هستم برای اینکه اطمینان دارم و شکرگزار هستم که از دوره طلبه بودنم، از دانشجو بودنم همون چیزایی رو که من آرزو میکردم در دل خود به دست آورد. بله تیز نه ولی آهسته با مهنتم خداوند به من داد و باز هم آرزوها دارم و امید می‌آورم که در سال‌های آینده. بله شما گفتید در یک صحبت که اولین شنونده شما، اولین مخلص شما این ممتاز بود، درست هستین؟ بله. چی خیل؟ من در کودکی مثلا شانه رو میگرفتم در پیش آینه سرود میسراییدم. ممتاز تماشا میکرد؟ توریستال میبرامدم. پدری من بالای میز. بله بالای میز میبرامدم. پدری من استای خب خیاط بودن، استای کاستیوم بروک و هم توریستالش میبردم سرود میسراییدم. بازم اکنون میگفتم ممتاز در پایان تماشابین بود و برای من قرض میزد و همینطور. 4 نفر شما در اویله؟ بله. ممتاز، خوجسته، شیبلی دادرم و رؤیا. 3 دختر یک پسر. بله. اکنون به ایتالیا رفتید؟ بله به ایتالیا رفتم. چی شد در ایتالیا؟ تحصیل کردم، از مکتب اپرا زیادتر برخوردار شدم، از مکتب بلکانتو. خب جهان بینیم نیز وسیع شد. خیلی تو ایتالیا من یک 5-6 دولت دیگر رفته بودم و برای همین شکرگزار هستم که من همین هنر رو دارم. خیلی خوب. و هنری که پذیرفته شد. بله.
مخلصون شما از ولایت سوخت زیادند، همچنین از ازبکستان خیلی زیاد. پروینا رحیمова یک نفر زنگ میزند میپرسد. سپاس میگوید بر شما. گل جهان نام شنونده ما باز نوشته است. این نام مادر شما گل جهان است. گل جهان می نویسد نام های زیبا رو کی به فرزندان پدر شما مانده است؟ سبب چیست؟ در ایتالیا بودید و چی تصورات برداشتید از ایتالیا؟ خب اول میگذاریم به نام ها رو کی انتخاب کرد؟ پدرم. پدر. پدرم. حاضر پدر از مادر جدا است؟ بله مدت یک 14 پدر زن گرفت؟ بله زن گرفت. مادر شوهر کرد؟ نه. مادر شوهر نکرد؟ نه. در پای تربیت فرزندان بله جوانی خود رو قوا و نیروی خود را صرف کرد. بله حالی هم کار میکنن. زنی استوار هستن. یعنی میل شوهر کردن ندارند؟ پرسیدید یکم بار؟ پرسیدن هم میگویم خب نمیخواهند البته. مادر در شهر است با شما است یا اینکه در شهر ترسونزاده است؟ نه، ترسونزاده کلان آمدیم. کوچیت آمدید. خانه ترسونزاده رو فروختید؟ در اونجا یک حوالیچه هم داریم و عینی حال در دوشنبه زندگی میکنند. در دوشنبه زندگی میکنند. شبلی هم اینجاست؟ همه. شبلی رو زن دادید؟ نه حالی. اکنون سبب این نام ها رو بگوید. پدر انتخاب کرد و این نام ها چی پیغام دارند؟ چی رمز دارند؟ خب پدرم زیاد مردی با فرهنگ است. خیلی از کتاب ها رو زیاد میخوانند و هر یک نامی که به ما مونده است خب از ممتاز سر کرده. ممتاز یعنی یکه و یگانه. بله. به همتا. بله. خجسته خب گفتیم مبارک. چیز بود؟ نیکی. شیبلی این یعنی شیبل به زبان عربی یک بچه نوزاد شیر. خیلی که به طوری خودمون میگن شیرزاد. شیبلی. و باز شیبلی یک قهرمانی دیگری هست. وقتی که منصور حلاج را سنگسار میکنند همه سنگ میگیرد میافکند به جانب منصور حلاج و شیبلی باشد فقط گل میافکند. بله اون یک اولیا گذاشته است. شیبلی. بله شیخ شیبلی میگفتند. رویا این یعنی یک میراج تخیل افسانه. بله رویا افسانه. تخیل خیال. خوب نام های بله نام های زیبا. اکنون از ایتالیا چه تأثیرات برداشتید؟ در ایتالیا با کدام از آن انسان های معروف جهانی اپرا وخوری کردید؟ متاسفانه وخوری با یگان تاش نکردم ولی در اون تئاتر نامدار بودید؟ در داخلش نبودم ولی از بیرون دیدید؟ بله در اونجا میدونید برای گرفتن یک چیپتا چقدر برای تماشای یک اپرا باید یک چند ماه انتظار شوی. شاید از همون چیپتا به تو میرسد یا نمیرسد. خب چگونه بود مثلا فرهنگ تمدن و عموما زندگی ایتالیا رو چگونه پذیرفتید شما؟ بسیار مردمی خوبند، بسیار مردم مهربانند. زیاد سرودن سرودها رو دوست می‌دارند، می نشینند و خیلی خوراک‌های زیاد. خوراک‌های خمیری. خوراک‌های خمیری زیاد می‌خورند. خیلی خوب از پاستا، پیتزا، لازانیا، همش همه فربهند. نه لیکن من همین خانه من در نزدیکی یک دریاچه بود. سحرها میدوند، بگاه ها میدوند. چقدر همه جا سبز است، زیبا است. فرهنگ بلند، مدنیت بلند. این خیلی با انرژی حرف میزنند همین گونه است. خیلی بلند حرف میزنند. اره بدرچه یکون چیزی یاد گرفتید از؟ خیلی کم بلد هستم. بله کم یعنی چی طور تا کدام حد؟ مثلا سلام علیک. چاو. خیر چی؟ arrivederci. بله. بیو. کمه. زبان زیباست. خیلی زبان زیباست. یعنی به خیلی پر انرژی اند همشون خیلی پر انرژی و دو نمود ایتالیایی هستند. یکی از زرد موها و زیادشون بسیار خیلی موی زیبا دارند و خودمون بسیار مانند هستند. و من در 3 منطقه ایتالیا بودم، در میلان، در نیاپل و در
خیلی میخواستم سیچیلیا روم ولی نتونستم. وینتسیا چی؟ رفتید وینتسیا؟ نه نرفتم. ریم. وطنی اپرا. روم رفتم. ولی از همه زیاد مردمی نیاپل به من پسند اومد. چگونه؟ خیلی مردمی چه گویم فرق میکنن. خوب میدونه که میلان این وطنی مودا فشن مود ولی نیاپل دیگر است. عموما چگونه است اونجا؟ یعنی وطنی کدام نمودی فرهنگ ایتالیایی است؟ فرهنگ خیلی مردمی فکر میکنی که همشون در کوچه کلون شدن. یعنی آزادترن. ولی خب وطنی اونجا چقدر میدونیم سیچیلیا، تاریخ سیچیلیا و نیاپل رو ما خوب میدونیم. تا حال من همون چیزا رو در فیلم های دون کارلیون و دیگر رو میدیدم. باور کنید وقتی در کوچه های اونجا میگردی خود رو در همون فیلم ها میبینی. خیلی مردم با جرأت هستند. عجیب. دو ترس. خوب اکنون اینجا یک شنونده ما درخواست کرد که یک اپرا، یک تیکه از اپرا بیسراید خوجسته و اگر اپرا ایتالیایی باشد خیلی خوب میشه. باشد یک اپرا از اپرای نینا روتا از فیلم کریوسنیتیت. من دورتر میشینم از میکروفون. با این آواز غلغله‌دار باز میکروفون های ما از کار نمانند. در دیگر رادیو نزدیک میسارم با میگن میکروفونمون بابا بازی بندالا. خوب اینک کنسرتی اکادمیکی را در رادیوی آزیا پلوس سر میکنیم. آریا нам دارد парла più piano, یعنی говори тише. Parla più piano e nessuno sentirà il nostro amore lo viviamo io e te nessuno sa la verità il nostro amore lo viviamo io e te. عجیب. این قصه عشق نام ندارد؟ این آهنگ رو می نوازند الوهیده می نوازند. این از موسیقی از فیلم کریوسنیتیت اگر شنیده باشید. عجیب است. بعد چند صحبت رو با خوجسته ادامه می دهیم. برنامه رو ادامه میدیم. شنونده های عزیز و گرامی قدر، یک زنگ تلفنی صدا میدهد، قبول میکنیم. الو سلام علیکم، خود رو معرفی کنید. سلام علیکم. و علیکم بر سلام. برادر عزیز، همین جواز ما گوش کرده شدیم یک برنامه شما درباره اپرا. ما یک گروه ایجادکاران تصویر کننده خواهش میکردیم که یکم اپرا نوازی کسبی رو اگر بایدش رو میموندید یک گوش میکردیم. اپرا نواز یعنی چه خیلی اپرا نواز؟ من نفهمیدم. اپرا نواز یا اینکه نوازنده اپرا نواز؟ اپرا این صنعت سرایندگی است، صنعت اکادمیکی سرایندگی است. اپرا نواز یک سراینده اپرا. سراینده اپرا. خوجسته سراینده اپرا است. تشکر برای زنگ تلفنی و خوجسته میتواند اپرا بیسراید. حالا ما چند پارچه از اپرا سراید ملکه. خوب، برمیگردیم به سوالهای وایبری. همچنین شما امکان دارید که زنگ بزنید تا آخری برنامه دوربین همگی چند دقیقه دیگر مون. تلفنی ما فعال است 446 107 107. ولی سوالهای وایبری چنینند. قربان دولتов یکی از شنونده های ما می نویسد: سلام علیکم، سلام خوجسته بانو، نوروزتون مبارک باشد. میخواستم چنین سوال کنم و نمیدونم من این سوال رو پیشکش کنم یا نکنم. یک سوالی بسیار ناموافق است. میپرسد که شما چند سال دارید. این سوال رو با خانم ها میترسم که پیشکش کنم. نه یگان وای نیست. من 28 سال دارم. 28 قدم موندم. 28 سال. یعنی از گفتن سین و سالتون نمیترسید شما؟ نه، از چی بترسم؟ سین و سال است. یک زنگ تلفنی گرفت. الو سلام علیکم. سلام مرحمت، سوالی شما چی است؟ عبیدالله، درود دوستی پر انرژی من.
هر دو تا خجسته خیلی نوروز مبارک باشه. سپاس. من یک سوال هست. خجسته بکی برای چی صنعت توجیک از قدیم آمدگی اسبابای موسیقی میگن نمیخرد زیاد برای چی به همش به استراد گذاشت گیت 7% فلک موندگی یک 12-15% فلک موندگی یک 7% شش مخو موندگی برای چی این سبب چی یا که سویتیکی نشد این چیزا هم نیست من حیرت تشکر به شما ما سوالی شما رو فهمیدیم و یعنی برای چی امروز توجه کم میکنند به صنعت سنتی خوب این سوال رو پیشکش میکنیم این هر یک رویه است ولی ما میدونیم که این همش یک ژانر است چون که من گفتم که مکتب اپرا است مکتب اکادمی بله من سرانده اپراوی هستم شما که میدونید خب برای همین بالای همین من کوشش میکنم که سرودهای خلقی نیز بسرم در تمام سرودهای من تمام اسباب‌های توجیکی باز یک زنگ دیگر است متاسفم از نو زنگ بزنید ما منتظر زنگ‌های تلفنی شما خب در تمام سرودهای من فکر میکنم اسباب‌های توجیکی سازهای خلقی هست. سازهای خلقی هستند. الو سلام علیکم خود رو معرفی کنید. سلام علیکم من خلصی اشادی شما از ناحیه از شهر دوشنبه دلبر جان سلام با شما نوروز را با شما مبارک میگویم با شما مبارک باشد ما همشهری خجسته خب هدفتون با ما همسایگی فرخوری سلام به فرخور سلام گرم بشه انا خجسته جان انا آرزوی که نرسیده باشه تا حالا تشکر سوالی خیلی زیبا تشکر میگویم به شما آرزویی که تا حال جامعه عمل نپوشیده است آرزوهایم خیلی زیادند بهادر در سواری اسبی سفید اینم یکی از آرزوها و باز آرزوی یک عائله سالم برپا کردن همین آرزو رو دارید خب اینم یکی از آرزوها بعداً بسیار میخواهم یک مکتب شخصی خود رو برای من یک دوست دارم خورشید ستار وقتی که یگان آرزویم رو میگم یک مکتب کوچک یا که یک خانه کوچک میگه نه نگو کوچک گو کلا برای که امیشتی یه свойства збуваться خب میخوام یک مکتب خود رو بکشم که در اونجا بعداً خب بعد از یگان 10 ساله با دیگر شاگردان درس بدیم خب یک چیزی باشه از هنر خود یعنی اکادمیای خجسته رو شما سازمان بدید همین چیز رو میخوام بهترین مکتب کوچک خود بهترین شخصی و من مطمئنم که شما به آرزویتان میرسید باز برمیگردیم به سوال‌ها اینجا سوال‌ها خیلی زیاد اومدن من متاسفانه همه این سوال‌ها رو پیشکش کردن نمیتوانم ولی اینجا هم درود میفرستند سلیمان یک نفر دیگر و باز از پامیر مینویسند فریده با احترام مخلص همیشگی شما فریده از پامیر نوشته است تشکر بگذار تمام آرزوهایتان جامعه عمل بپوشد نوروز مبارک تشکر زیاد قلوق بسیار باز چی گفتم شگون بهار مبارک مدینه سازلوفت خوب صحبت خجسته خیلی صحبت زیبا بود می نویسد امید با فرهنگ بودنشان معلوم است تشکر زیاد امید می نویسد شمشاد باز نوشته است با فکر من همین سوال بود یا نبود خجسته بانو اویله دار هستند صاحب فرزند هستند خیر اکنون به این سوال جواب گفتیم ولی باز بگویید برای شمشاد اویله دار نیستم وقتی که اویله نباشد فرزند نیست یک زنگ تلفنی الو سلام علیکم سلام علیکم مرحمت خود رو معرفی کنید من یک شخصی چی هستم اپای خجسته رو با روزی نوروزش تبریک نموده صحت سلامتی ارزماندم و اپای خجسته پرسیدنیم که کایم کس کنسر برپا میکنم و رفته در کنسرشون اشتراک تشکر با شما سپاس زیاد برای زنگ تلفنی همین سال ما تصمیم گرفتیم و میگذاریم یک کنسرت خوب یک کنسرت من فکر میکنم اجرایش زنده میشود من میخوام که کنسرت من زنده برپا گردد بله و چون اینجا خجسته همراه یک دوستش ظاهر آمده است ظاهر درخواست کرد که چه سرودی رو بسراید ولی من از یادم رفت که کدام سرود بود این رو خودش خجسته میداند
آخه یک روی است که سرودی شادروان مقدس نبی و رو میخواهد. کدومش رو مرحمت بی؟ نوری من رو میخواهد. بی سرایت یک پارچه‌اش رو. ای یاری من، ای یاری من، ای یاری بی زنهاری من، ای هجری تو دل سوزی من، ای ابری شکرواری من، ای جانی من، ای جانی من، سلطانی من، سلطانی من، دریای بی پایانی من، بالاتر از پنداری من، ای نوری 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 من، ای نوری خاندانی من، ای لوبتی خندانی من، ای نوری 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 من. تشکر. آفرین، احسن و احسن و احسن. Юсуф Саидов мне написал: Худжаста Боно, у вас шикарный и очень красивый голос. Пойте на русском, на таджикском, на итальянском. Слушать ваши песни одно наслаждение. Дай Бог вам здоровья, счастья и всего самого-самого-самого наилучшего. Спасибо большое, приятно. خوب اکنون سوال آخرین رو پیشکش میکنم با همین برنامه رو جمع بسته میکنیم. خوجسته شما راضی هستید؟ بله راضی هستم. دو سوال است. در یک نوار شما پدید آمدید، سوال رو به شما پیشکش میکنند و شما جواب رو میدرونید، آن ورقه رو میسوزونید، چهرهتون تغییر مییابد، غمگین میشوید. میخواستم بپرسم که اون سوال ها با حیات شخصی شما رابطه داشت؟ در یک نوار این نوار رو نشر کردن، من دیدم و طبی شما خیره شد یک بار. این سوال ها با حیات شخصی شما مامون دیدید که من جواب به همون سوال ها جواب ندادم، یعنی در اونجا، یعنی فقط من پرسیدم که جواب ندید به این سوال ها، بگویید که این سوال ها با حیات شخصی شما همون سوال هایی بودن که به من پسند ناومدن. با حیات شخصی خیر میگذاریم. سوال آخرین. لحظه اولی که با ممتاز به شهر آمدید، خانه اجاره میگرفتید، رنج داشتید، یعنی عذابی که هر یک انسان میکشد در زندگی وقتی که از یک شهر به شهر دیگر میرود و خود رو میخواد در اون شهر پیدا کند. حالا چی؟ حالا خانه گرفتید، حالا شرایط چگونه است؟ میخوام که با همین نقطه برنامه رو به انجام برسونیم. شکرانه خداوندم خوب است. خانه گرفتید؟ خانه هم داریم، هم شرایط هم دارید. بله بله. هم با خودت هم با مادر. شکرانه خداوند. بله. احسن. میخوام که اکنون صاحب خانه شدید، صاحب شهرت و شان شدید، صاحب احترام شدید، صحنه ها رو تسخیر کردید و فقط همین موند که یک مکتب کوچک به نام اکادمی خوجسته رو تاسیس بدید. بله. با امید همان روز که اکادمی خوجسته گشوده شود برنامه امروز دوربین رو به انجام میرسونیم. سپاس میگویم به تمام شنونده های رادیو آسیا پلوس، سپاس میگویم به بیننده هایی که توسط شبکه آسیا پلوس تیوی ما رو از یوتیوب تماشا کردند. تماشاچیان عزیز، درود بر شما و سپاس که این لحظه ها با ما بودید و علاقه ما رو با یوتیوب برقرار کردند، یعنی تامین کردند همکاران منورس جان و فیروز. سپاس میگویم خلاصه با کل بچه‌هایی که امروز در برگزاری این برنامه حصه گذاشتند تشکر میگویم. روزی بابرار برای شما تمنا میکنیم. من میخواستم آمدی نوروز عجم رو با کل مردمی سربلندم تبریک بگویم. خب روزی خوب باشد که همین سال برای شما بسیار سال پربرار باشد، سلامت باشد. باز همون کارمون رو میکنیم خوجسته. یک دو سه نوروز مبارک.